وقتی این ضربت رو این دشمن خدا بر امیرالمومنین وارد کرد در روایت دارد که حضرت هیچ آه و ناله‌ای نکردند، اظهار دردی نکردند. امام حسن مجتبی علیه السلام آمد سر اون بزرگوار رو در دامان گرفت. روایت دارد که خون از سر مبارکش میریخت و محاسن مبارکش خونین شده بود. امام حسن همطور نگاه میکرد به صورت پدر. گریه چشمان امام حسن رو پر اشک کرد. اشک از چشم امام حسن یک قطره افتاد رو صورت امیرالمومنین. حضرت چشم رو باز کردن، گفتن حسنم گریه میکنی؟ گریه نکن. امام حسین علیه السلام آمد نزدیک. چشمان حضرت از اشک، از گریه‌ای که کرده بودن